و رحمت الله و برکاته. من بیچاره هر وقت میگم دعا. یک امام مسجد هم دعا میکنه. دیگه من با امام مسجد برابر میکنیم. درست است یا نه؟ دیگر هم انصاف از دست ندید. خدا حاضر است شما تمام وقایع افغانستان از نظرتان گذشته و حقایق هم میفهمید. یعنی کارهایی که ما کردیم نه به افتخار میگویم به حکایت میگویم. آیا یک رهبر دیگه تانسته که کار بکنه؟ جهاد در مقابل ابوالقدر روز کی اعلان کرد؟ اینمی بیچاره در مقابل ابوالقدرت پاکستان آقای رئیس جمهورش کی سالش بود؟ همین موضوع شمال و اتحاد شمال که حوض مسعود مرحوم و دیگر اتحاد شمال خراب شد که برای اینا چیزی نمانده بود. 95% زمین به دست پاکستانی و به دست طالب بود. اینا حیران بودن که کجا برن تسلیم شوند، چی کنن که من از داخل پاکستان انتشار کردم کوبیدم. تمام مجاهدین به حقیقت و همت آمدن حمله کردن، اینا پس زنده شدن. آقای قانونی صاحب مارشال صاحب فهیم شاعر است که ما پس ما زنده ساختیم. آره یه رو فراموش میکن. خب اینطور نبود جناب حضرت چی بگویم؟ جناب حضرت بزرگوار شما را به دعا دعوت شدن، نه خدا نخواسته برای توحید برای مقاومت مردم افغانستان لطفاً دعایتان بفرمایید. ما نیستیم ما بگم این خود توهین نیست یه طرف یعنی حقایق باید بفهمن ملت افغانستان. این همین چیزهایی که ما براتون گفتیم اگر دروغ است بگوین دروغ است، اگر راست است دیگه همین چیزها باید بفهمن. ما امروز که آمدیم به اینجا که گفتیم یک دعا کنیم، ما تنها دعا نمیکنم بلکه یگان مسائل هم میکنم. ما همین سال گذشته که هرچی که ما کاری که کردیم این صفحات تاریخ است، صفحه ببینیم که چی اشتباهات کردیم، چی غلطی کردیم، چی کاری ما از ما سهو شد، خطا شد، این را باید اصلاح کنیم. حالا تمام امروز تمام شکایت مردم از فساد اداری و شکایت مردم از عدم امنیت است. این هر روی از این کار بسیار آثار خواهد بود. فساد اداری را اگر حکومت و دولت فاسد اداری را و فساد اداری را کسانی که به فساد اداری دست میزنند اونا را به پنجه قانون بسپاره اصلاح میشود. خود دولت و حکومت حامی اونا نباشند. آیا شما دیدین که چندین از پلیسوارا، از قماندانا، از والیها، از وزرا، کسانی که متهم به فساد اداری شدند، آیا چند نفر از اینا را به محکمه سپردن و به تحقیق سپردن؟ خود ما حمایه میکنیم اینا را. و برادر این برای خیر شماست. ما آخرین مجلسی که با شما میبودیم از امیال استعفای خود را به حضور جلال نوآور اجازه بده مکتسه باید بشم بفرمایید. ما امیال استعفا خود به حضور جلال نوآور رئیس جمهور و شما وکلای ملت ما تقدیم میکنم که بعد از این ما با این جلسه بشار را گردیم. یک آدم عادی درویش به خانه خود قرار می‌خواستم. چرا هر قدر کوشش کردم، هر قدر من خواهش کردم، سخت گفتم، نرم گفتم، نصیحت کردم، عمل کس نکرد. که نکرد یاد برای من وقتی همیست که من باید استعفا کنم از این باب بندید. ما از جناب آقای رئیس جمهور خواهش میکنیم که استعفای من قبول کنه. 3-4 ماه شده که من استعفا کنم برش روان کردیم تا به حال جواب ندادن. دیگه زیادتر وقتتان نمیگیرم. خدا شما را زیر زمانتون جواب کنه. از اشتباهات سابقه فن بگیرین، درس بگیرین و بعد از دیگه از ما شما این اشتباهی نشود که سبب خجالت ملت و مردم افغانستان شد. الحمدلله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام على سید المرسلین حبیبنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عليت تباركت ربنا وتعاليت نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك. اگر سخن حق را گفتیم باز میگم که توهین است. این توهین نیست.
خدا ما را سفید نگاه کنه و ما آدم طبیعی نیستم و به همه احترام دارم، همه از خود بهتر میدانم. هر که پاکت مینهد خون دل ما میخوریم. شیشه ناموس آدم در بغل داریم ما. دماغم خشک و طالعم والگون و قسمتم رسوا، فلک بیمهر و من کن طالع و عشق بی پروا. نمیدانم کجا خواهد کشید انجام کار آخر. ملامت یک طرف، غم یک طرف، من در میان تنها. و السلام علیکم و رحمت عزیز و گرامی و حال رئیس جمهوری اسلامی افغانستان تشریف می‌برند که به تعقیبشان معاونین محترم و اعضای محترم شورای ملی لطفاً در جایشان باشند و بعد کابینه محترم جمهوری اسلامی افغانستان، مهمانان عزیز دیگر و انشاءالله بعد اعضای محترم شورای ملی تشریف خواهند برد.